تیتر اول امشب: دعوت رسمی رئیس جمهوری اسرائیل از ولیعهد ابوظبی برای سفر به این کشور. همزمان تنش لفظی بین ایران و امارات بر سر این توافق بالا گرفته. ادامه سقوط آزاد شاخص بورس تهران. چرا، چطور و تا کجا ادامه خواهد داشت؟ و جنجال بر سر پخش گل‌های بایر مونیخ به بارسا در یک سایت پورنوگرافی. چرا نگرش خیلی ها به رابطه جنسی به مثابه اعمال قدرت است؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما، وقت بخیر و خوش آمدید. پیش از شروع برنامه اجازه بدید بریم به مینسک. تصاویر زنده داریم از این شهر، جایی که تظاهر کنندگان به تعدادشون اضافه شده. از چند روز پیش خیابان‌های مینسک شاهد حضور تعداد زیادی از معترضان بلاروسی بودند که به ششمین انتخاب الکساندر لوکاشنکو رئیس جمهوری این کشور معترضن. اونها معتقدند که انتخابات در این کشور واقعی نبوده، تقلب شده و آقای لوکاشنکو باید قدرت رو تحویل بده. تصاویری که می‌بینید در مرکز شهر مینسک است. همزمان دقایق پیش رئیس جمهوری ایالات متحده دونالد ترامپ گفته که شرایط در بلاروس بسیار وخیم هست. این در حالیه که متحد سنتی بلاروس روسیه گفته که از این کشور حمایت خواهد کرد. آنچه می‌بینید تصاویر زنده است از حضور معترضان در خیابان‌های مینسک پایتخت بلاروس. شرایط بلاروس رو مانیتور می‌کنیم. اگه اتفاق جدیدی پیش بیاد حتما شما رو در جریان می‌ذاریم. اما برگردیم به خبر اولمون. رئیس جمهوری اسرائیل از ولیعهد امارات برای دیدار رسمی دعوت کرده. همزمان بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گفته کشورش برای شروع پروازهای مستقیم به امارات متحده عربی آماده شده. وزیر مشاور در امور خارجه امارات هم گفته عادی‌سازی روابط این کشور با اسرائیل به ایران ربطی نداره. امارات متحده عربی سومین کشور عربیه که با اسرائیل رابطه دیپلماتیک برقرار میکنه. موضوعی که واکنش‌های زیادی رو به همراه داشته. در طول نیم ساعت آینده به کمک کارشناسان و خبرنگارانمون این موضوع رو بیشتر بررسی میکنیم. پیش از همه بریم پیش اشکان صفایی خبرنگارمون در حیفای اسرائیل. اشکان، واکنش‌ها در اسرائیل چطور بوده تا حالا؟ بله، من اگر بخوام از آخرین خبرها و واکنش‌هایی که بوده شروع کنم، این هست که تقریباً نیم ساعت پیش تلویزیون اسرائیلی کانال 11 خبر داد که رئیس موساد یوسی کوهن امروز به امارات رفته و در حال حاضر در اون کشور هست برای اینکه مذاکره بکنه با مقامات اماراتی برای نهایی کردن این قرارداد. از اون طرف ساعتی پیش بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل با شبکه تلویزیونی اسکای نیوز عربی مصاحبه داشت. بنیامین نتانیاهو در این مصاحبه‌ای که داشت گفت که اسرائیل آماده هست که ترتیباتی رو بده و تورهای ویژه‌ای رو بذاره برای مسلمانان اماراتی که به اسرائیل بیان و در مسجد الاقصی عبادت بکنن. بعد گفت که مفتی مسجد الاقصی گفته بود که حرام هست برای اونها که بیان و اینجا عبادت بکنن. از اون طرف جرد کوشنر هم گفته که فعلا آمریکا حاضر نیست با الحاق موافقت بکنه و به رئیس جمهور اسرائیل هم اشاره کردید. و از اون طرف من فقط بگم که فلسطینی ها هم همچنان به ابراز مخالفتشون و محکوم کردن این موضوع دارن ادامه میدن. ممنونم از تو اشکان صفای خبرنگار ما در حیفای اسرائیل. همونطور که اشکان هم اشاره کرد واکنش‌ها در اسرائیل بسیار زیاد بوده. میر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ماست. آقای جاودانفر، به نظر میاد که این همکاری‌ها خیلی سریع داره رشد میکنه. اینکه رئیس موساد اونطور که خبرنگار ما گفته الان به امارات رفته، حرف از این هستش که پروازهای مستقیم به زودی برقرار بشه. چطور میبینید این توسعه سریع روابط اسرائیل و امارات رو و تأثیری که خواهد داشت بر روی ایران؟ اولا خیلی مثبت هستش به نظر من. این یک تحولات بسیار مثبتی هستش هم برای ما هم برای کشور امارات. ببینید در ایران نگرانی وجود داره که این روابط بین اسرائیل و امارات میتونه تبدیل بشه به یک تهدید نظامی برای ایران. از دیدگاه بنده به نظر من اکثری میشه گفت قسمت بسیار بزرگی از این روابط تمرکز خواهد داشت روی جنبه اقتصادی و توریستی
تکنولوژی اسرائیل به صادرات تکنولوژی اسرائیل به امارات و شرکت‌های امارات که در اسرائیل سرمایه‌گذاری بکنن. یک قسمتیش به احتمال زیاد هم نظامی خواهد بود، ولی به نظر من این قسمت جزئی‌تر و کوچکتر خواهد بود، چون امارات روابط بسیار نزدیکی با آمریکا داره و اکثریت مطلق اسلحه‌هاش رو از آمریکا یا از اروپا می‌خره. به حال وقتی که تشکیلات دیپلماتیک اسرائیل در ابوظبی یا احیانا دبی برقرار بکنه، دیپلمات‌های اسرائیلی به امارات برن، یک دسترسی خواسته یا ناخواسته اطلاعاتی هم پیدا میکنه به جایی که خیلی‌ها به عنوان حیات خلوت ایران ازش نام میبرن. فکر میکنید چقدر از نظر اطلاعاتی این نزدیک شدن به خلیج فارس، نزدیک شدن به مرزهای جنوبی ایران میتونه به اسرائیل کمک کنه؟ میتونه کمک بکنه البته، بله، برای اینکه اماراتی کشور حاشیه خلیج فارس هستش و ما میدونیم که بر اساس ویکیلیکس آمریکا هم از استفاده میکرد از جمعیت ایرانیانی که در امارات زندگی میکنن برای جمع‌آوری اطلاعات، ولی به نظر من این اولویت نخواهد بود برای اسرائیل. یکی از بزرگترین مسائل برای اسرائیل اقتصادی خواهد بود. ولی بله، اسرائیل، ببینید، به نظر من جمهوری اسلامی یکی از بزرگترین دلیلی که نگران هستش از این روابط جنبه نظامیش نیستش، جنبه هستش که الان جمهوری اسلامی که میخواد کشورهای خاورمیانه اسرائیل به رسمیت نشناسن، الان موضعش در خاورمیانه در حال تضعیف هستش بعد از انفجارها در لبنان و الان هم یک کشور حاشیه خلیج فارس تصمیم گرفته که روابط برقرار بکنه و کشورهای دیگه حاشیه خلیج فارس هم شاید از این مسئله دنبال بکنن، که این واقعا نشون میده که چقدر سیاست خارجی جهادی جمهوری اسلامی در خاورمیانه شکست خورده. ممنونم از شما مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما. همونطور که مهمانان برنامه هم گفتن، این توافق امارات و اسرائیل حسابی روی رابطه ایران و امارات سایه انداخته. دیروز امارات متحده عربی کاردار ایران رو در ابوظبی احضار کرد. دبیر کل شورای همکاری خلیج فارس هم گفته تهدید مقامات حکومت ایران علیه امارات در تضاد با به گفته او هنجارهای دیپلماتیکه. عادی‌سازی روابط بین امارات متحده عربی و اسرائیل به نظر حکومت ایران رو به جد نگران کرده. دو کشوری که نقش موثری در منطقه دارن حالا با هم رابطه سیاسی هم برقرار میکنن و این یعنی حکومت ایران امنیت خودش رو در خلیج فارس در خطر میبینه. حالا ببینیم برقراری رابطه بین این دو کشور یعنی چه. اسرائیل به زودی در امارات متحده عربی سفارت خواهد داشت و با این کشور درباره مسائل مختلف سیاسی میتونه همکاری و رایزنی کنه. حالا دیگه نه تنها پشت پرده که خیلی رسمی میتونه به بلندپروازی‌های علمی و فرهنگی و اقتصادی امارات کمک کنه و شاید از همه بدتر برای جمهوری اسلامی میتونه همکاری‌های نظامی و امنیتی هم با امارات داشته باشه. ممکنه حتی به امارات تسلیحات بده یا در زمینه نظامی بهش کمک کنه، مثلا با دادن سیستم گنبد آهنین. میتونن با همدیگه در منطقه مانور نظامی داشته باشن. همه اینها یعنی اینکه اسرائیل میتونه یه بار دیگه بعد از انقلاب اسلامی در ایران این دفعه از طریق امارات به منطقه برگرده. امارات هم میتونه یک متحد قوی برای خودش در منطقه دست و پا کنه. اسرائیل به مرزهای دشمن مهمش یعنی حکومت جمهوری اسلامی هم نزدیک میشه. شاید برای همینه که رئیس ستاد کل نیروهای مسلح ایران میگه دیگه به امارات جور دیگری نگاه میکنیم. جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز با ماست. آقای هاشمی، خبرنگار ما لحظاتی پیش گفت که رئیس موساد الان رفته به امارات، نشون میده که شروع این همکاری ها داره. به نظر میاد که همکاری های امنیتی هست. فکر میکنید که چقدر این میتونه ایران رو نگران بکنه؟ با سلام و وقت بخیر. ببینید، حتی دونالد ترامپ این رو به عنوان در واقع اتفاقیه صلح نامگذاری کرده، ولی بسیاری از مراقبان این نوع اتفاقیه را با اونچه که بین مصر و اسرائیل، اونچه که بین اردن و اسرائیل سابقا منعقد شده متفاوت می‌دونن، بدین دلیل که اونجا جنگی بوده و نهایتاً اون توافقنامه اسمش صلح گذاشته شده، اما یک جنگ بین امارات و اسرائیل هیچ وقت رخ نداده. بنابراین اونچه که این اتفاقی داره در واقع یک اتفاقی بسیار متفاوت هست و فراگیر هست و حتی در میان مردم عرب به عنوان تطبیع، یعنی روانه سازی هست، نه تنها بحث رابطه دو تا ساختار سیاسی، بلکه این خیلی سریع داره گسترش پیدا میکنه و در کل پتانسیال های دو کشور را
فرا خواهد گرفت و در رأس این پتانسیل ها در واقع فعالیت های در حوزه تکنولوژیک و فعالیت های امنیتی و اطلاعاتی که این در رأس اولویت این توافقنامه هست. این موضوع که ایران رو بسیار بسیار نگران میکنه، ایرانی که تا دیروز داعیه‌دار در واقع رهبری خاورمیانه بوده، ایرانی که تا دیروز در واقع تلاش میکرده نیروهایی حتی که به صورت قانونی با سایر کشورها توافقنامه داشتن و حضور دارن تلاش میکرده اونها را از منطقه به دور بکنه و داعیه‌دار در واقع این جبهه بوده، امروز ناگهان شاهد میشه که در کنار مرزهای خودش در واقع اسرائیل که دشمن سرسخت اون هست در کنارش حضور داره. با این همه توانایی، با این همه انرژی و با این همه در واقع توسعه و امکانات، قطعا در آینده بسیار نزدیک ما شاهد روابط امنیتی و در حوزه نظامی هم بین اسرائیل و امارات خواهیم بود. از این رو در واقع ایران بسیار نگران است. جعفر هاشمی، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از لیدز، ممنونم از شما. حرف مسائل امنیتی شد. ستاد کل نیروهای مسلح ایران در بیانیه‌ای گفته در مقابل عملیات سایبری به زیرساخت‌های حیاتی ایران حق دفاع مشروع داره. این ستاد گفته عملیات سایبری که باعث خسارت مادی به اموال یا صدمه به افراد بشه مصداق توسل به زور و این ستاد با قدرت و به گفته او به صورت پشیمان کننده پاسخ میده. در ماه‌های اخیر گزارش‌هایی از افزایش جنگ سایبری بین ایران و اسرائیل منتشر شده. هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی، با ما. آقای حسنیاری، این که حملات سایبری در ایران زیاد بوده همه میدونن این رو. بعضی از تأسیسات هسته‌ای ایران به یاد داریم موضوع بدافزار استاکسنت، اما اینکه الان ایران بیاد و این رو به شکلی اقدام جنگی بخونه به چه معنایی هست؟ چه اقداماتی ایران ممکنه بکنه اگر بار دیگری ایالات متحده اسرائیل یا کشور دیگری حملات سایبری به این کشور بکنه؟ این تحول شاید به دو دلیل باشه. یکی این که میدونیم در گذشته جمهوری اسلامی با صرف هزینه‌های بسیار بسیار سنگینی یک لشکر سایبری به وجود آورده بود که قرار بود این لشکر سایبری رصد بکنه و در نتیجه جنگ مجازی رو اداره بکنه. این که این قسمت از مسئولیت گرفته شده و به نیروهای مسلح داده شده نشانه این هست که اون تشکیلات اولیه کارآمد نبوده. دوم این که امکان این که در این شرایط بسیار سخت برای جمهوری اسلامی تحریم‌ها، فشارهای داخلی، ناتوانی‌هایی که در جمهوری اسلامی داره در داخل و در منطقه و به خصوص انزوای هرچی بیشتر جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش در منطقه به خصوص اینها جمهوری اسلامی رو به نوعی عکس‌العمل واداشته که چون این بیانیه‌ای رو منتشر بکنه. منتها اون چیزی که بسیار مهمه نظیر بیانیه‌های دیگری که در گذشته شاهد اونها بودیم، در پایان بیانیه گفته میشه که اگر شدت حملات سایبری به زیرساخت‌های حیاتی جمهوری اسلامی آنچنان باشد که در سطح یک جنگ متعارف باشه، در اون صورت جمهوری اسلامی پاسخ خواهد داد. یعنی اینکه تمام گفته ها و خط و نشون کشیدن های اولیه همه از بین رفته و صرفا یک بیانیه سیاسی است توسط یک تشکیلات نظامی. ممنونم از شما هوشنگ حسنیاری، کارشناس مسائل نظامی. همزمان با تظاهرات گسترده چندین هزار نفری در خیابان‌های مینسک، کارکنان تلویزیون بلاروس هم به صف معترضان پیوستند و خواستار کناره‌گیری الکساندر لوکاشنکو از ریاست جمهوری این کشور شدند. در همین حال اسوتلانا سیخانوفسکایا، رهبر مخالفان بلاروس که مجبور به فرار به لیتوانی شده، اعلام کرده آماده است تا رهبری معترضان رو بپذیره. اون همینطور خواستار ایجاد سازوکاری قانونی شده که تضمین کننده برگزاری یک انتخابات جدید و عادلانه باشه. همزمان کشورهای اروپایی هم به اعتراضات در بلاروس واکنش نشون دادن. آلمان از ارتش بلاروس خواسته دست از خشونت برداره و فرانسه هم گفته برای جلب حمایت کشورهای اروپایی در متوقف کردن خشونت‌ها تلاش میکنه. اوکسانا زاتسکایا، بلاگر و فعال مدنی که امروز در تظاهرات جلوی تلویزیون بلاروس شرکت داشت، به ما گفت که مردم میخوان که تلویزیون چهره واقعی کشور رو نشون بده و نه اینکه بلندگوی تبلیغاتی دولت باشه. I'm a blogger and social activist.
من یه بلاگر و فعال اجتماعی ام و الان نزدیک ساختمون تلویزیون دولتی بلاروس هستم. شاید از اینجا بتونید جمعیت مردم رو ببینید که در حمایت از اعتصاب کارکنان تلویزیون اومدن اینجا. اونا میخوان اخبار واقعی رو نشون بدن و کار روزنامه‌نگاری رو صادقانه و به صورت حرفه‌ای انجام بدن. خواست معترضان در سراسر کشور اینه: استعفای لوکاشنکو و آزادی زندانی‌های سیاسی. تا حالا 272 نفر از کارکنان تلویزیون دولتی به اعتصاب پیوستند. از اونجا که تلویزیون میتونه تصویری واقعی از وضعیت نشون بده، مردم اومدن اینجا که به پروپاگاندای دولتی از تلویزیون اعتراض کنند. همینطور که میبینید کارگران اعتصابی هم اومدن جلوی تلویزیون تا از اعتصاب کارکنان تلویزیون حمایت کنند. بازم تصاویر زنده داریم از مینسک. همطور که می‌بینید تعداد زیادی از معترضان به آقای لوکاشنکو در خیابان‌های پایتخت بلاروس جمع شدند. همونطور که پیشتر هم بهتون گفتم، رئیس جمهوری آمریکا گفته وضعیت در بلاروس بسیار وخیم هستیم، در حالی که آقای لوکاشنکو کمی پیشتر گفته بود حاضر هست بعد از یک رفراندومی قدرت رو تحویل بده. شرایط این رفراندوم، زمان برگزاریش، هیچ کدوم از اینها مشخص نیست و بعضی از مخالفانش دارن میگن که ادعاهایی که آقای لوکاشنکو داره مطرح میکنه فقط برای خریدن وقت است. تصاویر زنده میبینید از مینسک. خب فعلا بریم به ایران. اگه بورس تهران رو دنبال کرده باشید میدونید که در این روزهای اخیر این وضعیت شاخص بورس بوده: قرمز قرمز به سرخی خون دل سرمایه گذاران. دولت برای تامین کسری بودجه‌اش و جایگزین کردن درآمدهای نفتی امسال سهام شرکت‌های دولتی رو هم وارد بازار بورس کرده. البته این به عنوان چاره‌ای برای جذب نقدینگی هم مطرح شده بود. بازار بورس برای مدتی رونقی به خودش دیده و روزی حدود 1 میلیون نفر توش فعالن، در حالی که این رقم پارسال روزی حدود 100,000 نفر بود. در همین چند ماه اخیر حدود 5 میلیون وارد بازار بورس شدند. کرونا اگه بلاهای زیادی سر اقتصاد آورده، ولی برای گرم شدن بازار بورس موثر بوده و خیلی ها رفتن توی کار بورس. یه نگاهی به وضعیت بازار و مقایسه اون با پارسال درست در همین موقع بندازیم. قیمت 1 گرم طلا پارسال همین روز حدود 418,000 تومان بود. امروز حدود 1,049,000 تومان، یعنی 151% افزایش قیمت. بازار مسکن هم بالای 56% رشد کرده. خب تا اینجا به نظر میرسه بازار بورس داغ باشه، ولی واقعیت اینه که این بازار فقط شامل 21% از مجموع سهام شرکت ها میشه. بقیهش یعنی 79% دیگه دست شرکت های دولتی و حکومتی و نظامی مثل سپاه پاسداران انقلاب اسلامیه. این یعنی سرمایه گذارها عملاً از دسترسی به مدیریت شرکت ها در بازار بورس محرومن و نبض اقتصاد همچنان توی دست حکومته. آرش آذرمی خبرنگار اقتصادی ما از لندن با ماست. آرش، چه اتفاقی داره میفته برای بورس تهران؟ خب واقعیتش فراد پیشبینی روند بورس بسیار مشکل شده. من الان داشتم نگاه میکردم قبل برنامه، روی 1 میلیون واحد که شاخص کل بورس بود تحلیل های بسیار زیادی راجع به حباب در بازار سرمایه و در واقع تحلیل های کارشناسی زیادی اقتصاددانا و تحلیلگرای مالی داشتن و الان خب شاخص رسید به 2 میلیون. حالا این 10 روز کمی افت کرد و امروز 1,800,000 واحد. واقعیت این هست که اگر بخوایم به مجموع نظرات رو بگیریم، موضوع اصلی ورود نقدینگی بسیار در واقع با سرعت زیاد و شدت زیاد به این بازار هست. صحبت‌های زیادی مطرح هست که این نقدینگی کنترل شده یا حمایت میشه و عملاً شاید از طرف دولت، با توجه به اینکه خیلی شفاف دولت اعلام کرده که از این بازار در واقع حمایت میکنه، این نقدینگی رو به این سمت این بازار کشونده که بازارهای موازی مثل ارز، مسکن و طلا در شرایطی که رکود تورمی اقتصاد ایران داره و کرونا هم به اون ضربه زده، بیشتر بر در واقع انتظارات تورمی اضافه نکنن. این به نظر میاد در مجموع تمام تحلیل ها الان به سمت این رفته که توضیح این که چرا قیمت سهام شرکت ها داره میره بالا، حالا به جز این اصلاح 10 روزه رو کنار بگذاریم، روند کلیش رو بخوایم نگاه بکنیم، دیگه از مسائل مالی و اقتصادی خارج هست. فقط یک جواب در اینجا وجود داره و اون هم رشد فزاینده نقدینگی در اقتصاد ایران هست و ورود فزاینده نقدینگی به بازار بورس که عملاً اگر بخوایم به صورت عدد رقم نگاه بکنیم، ارزش معاملات خرد در بورس روزانه نسبت به سال گذشته تقریباً 8 برابر شده. شاید این نشون دهنده وضعیتی باشه که در واقع در بورس این روزها می‌بینیم. ممنونم از تو آرش آذرمی، خبرنگار اقتصادی ما، با توضیحاتی مفصل.
اگر اهل فوتبال باشید حتما میدونید که تیم بارسلونا شکست سختی از تیم آلمانی بایر مونیخ خورده. حالا عده‌ای به شوخی صحنه‌های گل‌های پیاپی این بازی رو در یک سایت پورنوگرافی منتشر کردند و شکست بارسا رو به یک رابطه جنسی خشن تشبیه کردن. همین توجه خیلی از کاربران رو به خود جلب کرده که اصولاً چرا دخول در رابطه جنسی برای خیلی ها سمبولی از پیروزی و نشان دهنده قدرته. پروانه حسینی، مدرس مطالعات زنان و جنسیت دانشگاه ووستر از اوهایو با ماست. خانم حسینی، اصولاً چرا اینطوری است؟ خیلی جالب هست، شاید آدم اول در مرحله اول توجه نکنه، ولی خیلی از توهین‌ها، خیلی از ابراز قدرت‌ها این اشاره جنسی رو داره و به نظر میاد که همه کسانی که دارن از این واژگان استفاده میکنن به شکلی دارن میگن اونی که دخول میکنه انگار پیروز داستانه. چرا؟ خب ببینید، زبان بار فرهنگی داره و نه تنها منعکس کننده فرهنگ هست بلکه باز تولید کننده اون فرهنگ هم هست. وقتی که کلمه پیروزی و کلمه کسی که قدرت داشته در یک حالا میدانی رو تداعی میکنیم با کلمه تجاوز و اعمال جنسی، همون سکس، اون موقع هستش که وقتی که نیروی یک تیمی برنده میشه اون رو متجاوز در زبان خیلی ها خطاب میکنن و اون کسی که باخته رو به خاطر اینکه بخوان تحقیرش بکنن کسی که بهش تجاوز شده. در صورتی که این دوتا مسئله اصلا سکس و مسئله تجاوز در ورزش اصلا هیچ ربطی با هم دیگه ندارن. تجاوز وقتی هستش که اعمال یک قدرت جنسی معمولا مردسالارانه بدون خاص و با سوء استفاده یا با تحقیر یا به هر حال با اعمال قدرت به زن یا مرد یا کودکی اعمال میشه، در صورتی که ورزش یک شرایطی داره که هر دو به خواست همدیگه وارد میشن. یکی دیگه از اشکالاتی که داریم که وقتی که کسی شکست میخوره در ورزش، اگر اون رو کسی به حساب بکنیم که بهش تجاوز شده، قربانی حسابش میکنیم و قربانی نکوهی در تجاوز کاملا مردوده، در صورتی که میشه نقد کرد و میشه حتی نکوهش کرد وقتی باختی اتفاق میفته اگر دلایل خودش رو داشته باشه. جالب، فقط هم تو ایران نیست، یعنی یه چیز فرهنگی به نظر میاد که در خیلی از کشورهای دنیا هست. حتی در زبان انگلیسی هم خیلی از توهین‌ها در واقع با کلمات جنسی هست و به شکلی هستش که انگار کسی که در واقع مرد هست پیروز داستان هست در این داستان جنسی. چه کار میشه کرد که این فرهنگ رو که فقط هم مشکل ایران نیست، در سراسر دنیا هست، به شکلی تغییر داد؟ بله، ببینید ما میتونیم زبان رو تغییر بدیم و با تغییر زبان فرهنگ هم تغییر میکنه. این که کاملا شما درست میگین. یادمون بیاد که زیدان در جام جهانی 2006 با ضربه سری که به ماتراتزی زد به یک شکلی اصلا جام جهانی رو از دست دادن. اون موقع هم مسئله کلکلی بود که ناموسی به حساب میشد. هم اون کلکل ناموسی که ماتراتزی کرد باعث شد که ضربه سر رو بخوره و هم غیرتی شدنی که زیدان کرد باعث شد که از زمین حذف بشه و به شکستشون از دست رفتن جام جهانی منجر بشه. حالا ماتراتزی الان بعد از سالها، بعد از فکر کنم حدود 16 سال اومده اعتراف کرده، گفته که کار اشتباهی کردم. این اعتراف کردن، این که خودمون رو تصحیح کنیم، زبان رو به شوخی نگیریم، این شوخی‌های تجاوز، این شوخی‌های ناموسی و جنسیتی باعث میشه که جدی قتل‌های ناموسی ما داره برامون اتفاق میفته در ایران. این شوخی ها رو خیلی به اینکه فقط شوخیه، فقط زبانه نگیریم، بدونیم که اگر ما در زبان اصلاح بکنیم زبانمون رو، فرهنگمون هم اصلاح میشه و شاید کمتر شاهد مسائلی مثل تجاوز و قتل‌های ناموسی باشیم. پروانه حسینی در اوهایو، ممنونم از شما. آژانس‌های اطلاعاتی آمریکا گزارش دادند جمهوری اسلامی برای کشتن نیروهای آمریکایی و ائتلاف بین‌المللی در افغانستان جایزه میده. CNN که به نسخه‌ای از این گزارش محرمانه دسترسی پیدا کرده میگه ایران دست کم برای 6 مورد حملات مسلحانه به پایگاه‌های نیروهای خارجی در افغانستان پول پرداخت کرده. هارون نجفی زاده همکارم اینجا در استودیو با ماست با جزئیات بیشتر. میدونستیم که قبلا روس‌ها چنین کاری میکنن، ولی اینکه جمهوری اسلامی هم چنین اقدامی کرده در واقع یک زاویه جدید میده به این داستان. اولین حمله بزرگی که طالبان به حمایت جمهوری اسلامی ایران در افغانستان انجام داده، حمله به پایگاه بکران در سال 2019 بوده که در اونجا 10 مهاجم انتحاری یا انتحاری طلب طالبان وارد عمل شده
شدن و با یک بمبگذاری ماشینی پر از مواد منفجره سعی کردن به فرودگاه نفوذ به پایگاه که فرودگاه هم در داخلش است نفوذ کنن و این درگیری چند ساعت طول میکشه به حدی که آمریکا مجبور میشه از هوا این مهاجمان را از بین ببره. حالا CNN به این نسخه گزارشی که در میان نهادهای اطلاعاتی و نظامی آمریکا رد و بدل میشه دسترسی پیدا کرده و میگه که پول این افراد را که وابسته به شبکه حقانی در درون طالبان بوده جمهوری اسلامی ایران داده و در واقع علاوه بر این هم 5 مورد دیگر به کمک پول ایران طالبان اهداف آمریکا و نیروهای بین‌المللی را هدف گرفته که این نشان میده هم طالبان در واقع آماده پذیرش و انجام کارهای نیابتی برای قدرت‌های بیرونی است و هم جمهوری اسلامی ایران علاوه بر این که با دولت افغانستان رابطه داره، با احزاب سیاسی رابطه داره، با جامعه مدنی و با پارلمان رابطه داره، حمایت مالی تجهیزاتی و نظامی از گروه طالبان میکنه که برای مردم افغانستان همچنان یک گروه تروریستی است. ممنونم از تو هارون نجفی زاده با توضیحاتی کامل از آنچه که ایران در افغانستان در حال انجامش هست. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا بدرود.